از نظر من مگس ها به عنوان یکی از حشرات مزاحم و اعصاب خردکن هستند که در بیشتر فرهنگ ها هم به عنوان حشرات آزاردهنده توصیف شدند. و از اونجایی که مگس ها سریعتر از پشه ها هستند، باید اونها رو طوری بکشیم که نتونن فرار کنن. به نظرتون میتونیم به طور کلی و برای همیشه از شر مگس ها خلاص شیم؟ اگه بشه چه اتفاقی میفته؟ البته که نمیتونیم، چون مگس ها جزء حشراتی هستند که از زبانهای دیرین وجود دارند و از نظر بیولوژیک بسیار مقاوم هستند. اونا میتونن توی شرایطهای مختلف زندگی کنن و به سرعت زاد و ولد کنن. به همین دلیل حذف کامل اونها از اکوسیستم امکان پذیر نیست. وضعیت مگس ها رو تا حالا هیچ منبعی دقیق نتونسته محاسبه کنه، اما بر اساس حدس و گمان و یکی از آمارهایی که دادن میگن در آن واحد حدود 17 کوادریلیون مگس روی کره زمین زندگی میکنه. یک منبع دیگه هم میگه به ازای هر انسان 17 میلیون مگس وجود داره که همه این آمارها به ما نشون میده که مگس ها بی نهایت زیادن. و طبق نظریه زیست شناسان حدود 750,000 نوع مگس در دنیا وجود داره. مگس ها از حشرات بسیار کثیف و آلوده شناخته میشن که عاملی برای انتقال بیماری ها و آلودگی ها هستند. مگس ها روی زباله ها، مدفوع و مواد غذایی فاسد میشینن که با منتقل کردن میکروب ها و باکتری ها به مواد غذایی خطر ابتلا به بیماری ها مثل اسهال و مسمومیت غذایی رو افزایش میدن. اما حشره شناسان میگن مگس یکیش میارزه به همه پشه ها، چون به طور کلی پشه ها نه تنها اعصاب خورد کنن، خطرناک و کشنده هم هستند. مگس ها ناقل میکروب و مریضی هستن، اما مثل پشه ها کشنده نیستن. مثلا مگس تسه که در آفریقا وجود داره یک مریضی رو ایجاد میکنه که بهش میگن مریضی خواب، ولی فقط در یک نقطه مخصوص زندگی میکنه. مثل پشه نیست که همه جا وجود داشته باشه. این ویدیو در مورد مگسه. میخوایم ببینیم آیا واقعاً برای همیشه از شر مگس‌های مزاحم خلاص میشیم و میتونیم همشون رو از بین ببریم؟ بیاین تصور کنیم که همچین قدرتی رو داریم و همه مگس‌های دنیا رو ریشه‌کن کردیم. به نظرتون چی میشه؟ دیگه مگسی نیست که اذیتمون کنه و تو گوشمون وز کنه. اما طبیعت چی میشه؟ آیا طبیعت هم میتونه بدون مگس ادامه بده؟ میتونه، اما مشکلای خیلی زیادی هم به وجود میاره. به نظرتون چی میشه؟ بله، کل اکوسیستم به هم میریزه. مگس ها نقش‌های کلیدی در اکوسیستم رو ایفا میکنن و نبود اونها عواقب جدی برای طبیعت داره. مگس ها به ویژه مگس های گوشتخوار و مگس های زباله نقش خیلی مهمی در تجزیه مواد عالی و بازگرداندن مواد مغذی به خاک رو دارند. مگس های زنبوری در گرد افشانی گیاهان نقش خیلی مهمی رو داره که اگر این مگس ها وجود نداشته باشند منجر به کاهش تنوع گیاهی و تولید میوه و دانه در گیاهان گرد افشان میشن. مگس ها منبع غذایی بسیار زیادی از پرندگان، پستانداران و حشرات دیگه هم هستند که اگه مگس ها وجود نداشته باشن ممکنه که با کمبود غذا روبرو بشن
و به کم شدن تعداد اونها و اختلال در زنجیره غذایی اتفاق بیفته. یه کار حال به همزن و مفید دیگه ای هم که مگس‌ها انجام میدن اینه که روی مدفوع حیوانات مختلف میشینن و میکروباشون رو میخورن و میشینن روی لاشه های موجودات در طبیعت و میکروب های اونا رو هم میخورن. یه جورایی طبیعت رو پاکسازی میکنن و نمیذارن که مریضی گسترش پیدا کنه. پس مگس ها یه لاشخورهای کوچولویی هستن که برای طبیعت خیلی مفیدن. مگس ها به عنوان یک جانداری در چندین زنجیره غذایی دخیل هستند که اگر مگس ها نباشن اونها از گرسنگی میمیرن. از معروف ترین هاشون میتونیم به قورباغه، پرندگان مزارع و مرغ ها که از مگس ها و لارف های اونها تغذیه میکنن اشاره کنیم. مگس های شکارچی که به عنوان شکارچیان به مگس ها و آفات مهاجم حمله میکنن و ممکنه که کم بشن یا حتی منقرض بشن چون به عنوان یک منبع غذایی برای اونهاست. و پرندگان کوچکی مثل گنجشکان و حتی عنکبوت‌های مختلف. پس اگر مگس ها نباشن همه اینها منقرض میشن. پس برای همینه که میگن مگس ها به عنوان بخش مهمی از اکوسیستم هستن. اگه یک موجود رو از طبیعت حذف کنیم یا حتی بهشون اضافه کنیم اون طبیعت اکوسیستمش به هم میریزه. مثل استرالیا. برای همین نباید موجودات رو منقرض کنیم و از بین ببریم. درسته که همین مگس کوچولو اگر بشینه روی مواد غذایی که ما داریم میخوریم ممکنه ما رو آلوده کنه. اما باید خیلی مواظب باشیم که ما رو مسموم نکنه. اما بودنشون هم برای طبیعت مفید و ضروریه. بررسی که حشره‌شناسان از درخت کاکائو به دست آوردن نشون داده که اگر مگس ها نبودن کاکائو هم نبود. حالا چه ربطی به هم دارن؟ بیش از 90% گرد افشانی درخت کاکائو رو همین موجودات ریز و اعصاب خردکن انجام میدن. جالبه نه؟ حالا ببینیم که مگس ها کی روی زمین پیدا شدن. مگس ها از دوران پرمیان یعنی حدود 260 میلیون سال پیش روی زمین پیدا شدن. حالا از کجا بفهمیم که واقعا برای اون دوران بودن؟ از روی سالم‌ترین فسیل هایی که از مگس ها باقی مونده بود. از داخل کهربا. فسیل کهربا در گروه فسیل های صمغی قرار داره که در دوران قدیم زمین شناسی به صورت صمغ از درختان کاج مخروطی شکل خارج می شده که بعد از خشک شدن و سخت شدن به صورت فسیل در اومدن. و الان جالبترین فسیل هایی که باقی موندن یک تکه از همین فسیل های کهربا بودن که الان به صورت کامل و سالم در داخل کپسول ها وجود دارن. پس متوجه شدیم که اگر مگس ها رو منقرض کنیم ممکنه دیگه فقط اعصابمون رو خورد نکنن. اما متوجه اینم شدیم که این کار غیر ممکنه و خیلی چیزای دیگر رو منقرض میکنه. امیدوارم مطالب این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه.